خواهش کردم ازتون که اون توضیحی که میخواستید درباره برنامه هفته گذشته بدید. برنامه هفته گذشته اگه همیهنان به یاد داشته باشن و یا در آرشیو دیده باشن، درباره موضوع تولایی و تبرایی بود و این رو کشاندم به این که در دوران جدید این تولایی و تبرایی به صورت بسیجی ظهور کرد، یعنی این دستگاه بسیجی که در این دوران به وجود آمد. و ما برای اینکه همیهنان دریابند که تولاییان و تبراییان در دوره صفوی چه می کردن برای اینکه مردم رو وادار کنن که به شیعیگری بگروند یا جلوی شرابخواری رو بگیرن، بگذاریم که شاه اسماعیل خود شرابخوار بوده و کارهایی از این دست، باید به رفتار بسیجی ها در دوران جنب و جوش 88 نگاه کنن که اینها، این بسیجی ها چه کردند. برخی به من، یعنی دوستی برای من نامه نوشتن که ما در همه حکومت ها، حتی در حکومت های غربی، دسته های بزن بهادر و برانگیزاننده به هر حال دشمنی رو داشتیم و چرا شما این تبرایی و تولایی و بسیجی رو برش دست گذاشتید؟ برای که اینها دسته های سازمان یافته نیمه دولتی و دولتی بودند، یعنی تبرایی ها و تبرایی ها، اینها در دوران شاه اسماعیل نخست پیروان و هواداران او بودند از میان دسته های قزلباش، عشایر قزلباش که خیلی بهشون فارسی بلد نبودند و اینها به جان مردم افتاده بودند. سپس اینها بخشی از سپاه صفوی شدند و در دوران شاهان پس از اون هم بخشی از سپاه بودند، حتی در دوره قاجار هم دسته های از این گروه رو، از این گروه ها رو وارد سپاه کرده بودند. حقوق دولتی می گرفتن آقا؟ بله بله، در دوران شاه طهماسب بخشی از سپاه بودند و حقوق دولتی می گرفتن. البته همین نوع آدم ها رو در سپاه عثمانی هم داشتند، آدم هایی که اجیر می کردند که به جان مردم بیفتند و در سپاه اینها بخش بسیار ترسناک سپاهیان بودند که می رفتند و بیرحمانه می کشتند و کارهایی می کردند که همون گونه که در تاریخ ایران در دوره شاه عباس به نام زنده خوران نام‌آور شدند، اینها هنگامی که خبر رسیدن اینها به شهری می رسید، بیم و حراسی که در میان مردم و مخالفان به وجود می آمد اونها رو به جای خود می نشاند. بسیجی هم چنین جایگاهی دارند. بسیج نیروی ضربتی حکومت است. سپاه پاسداران یک دستگاه سازمان یافته ارتشی است ظاهراً و البته امروز دستگاه بسیار منظم اقتصادی است و بخش زیادی از اقتصاد ایران زیر چنبره سپاه پاسدارانه. ولی بسیج ببخشید آقای امینی، ناچار شدند این دستگاه منظم، ناچار شد مخابرات رو پس بده. بله بله کاملا درسته، ولی در اینا این بسیج به هیچ چیزی وابسته نیست. اینا واپسمانده ترین، فرومایه ترین آدم های جامعه رو پیدا میکنن، همون گونه در دوره صفوی فرومایه ترین آدم های کشتار کننده و آدم کشهای عشیره‌ای رو می آوردن در این تولایان و تبرایان جای می دادند که باورهای مذهبی استوار هم نداشتن. جدا بسیج هم همین حالت رو امروز در ایران داره و همین نوع آدم ها رو در این قطعهای زنجیری ازش بهره گرفتن که بروند و مخالفان رو بکشن. بر روی خواستم این توضیح رو بدم، تفاوت دسته های سازمان نیافته اوباش، چاقوکشان، آدم هایی که در جریان های مختلف به میان مردم افتادن، این دسته هایی که ازش اشاره میکنم، اینها سازمان یافته حقوق بگیر دولتی هستند و از گذشته حقوق بگیر دولتی بودن. اشاره کردم به کسانی که از دوره غزنوی در واقع در این کارها درگیر بودند. خیلی ممنون آقای امینی عزیز. همان گونه که هفته پیش وعده دادیم، از این هفته برنامه ای رو در چند بخش آغاز میکنیم. بله. که موضوع اون فراز و فرود رضا شاه و بررسی دوران پادشاهی او خواهد بود. به نظرم بزرگترین بررسی تلویزیونی درباره عصر پهلوی است. یعنی عصر پهلوی اول. البته جناب مهری گفتید بزرگترین، از این کارهای جنجالی در تلویزیون ها شده. در یکی از تلویزیون هایی که پایگاهش لندن هست، فیلمی هم در این زمینه ساختن و شاید دیگران هم کار کرده باشن، ولی اینها در جنبه های تبلیغاتی داره.
من و شما برانیم که در این برنامه ما گفتیم پژوهشگر این کارو میکنه. بله ما گفتیم پژوهشگر این کارو میکنه کاملا، یعنی میخواییم واقعا به کنکاش تاریخ بپردازیم بدون اینکه بخواهیم غرض ورزی کنیم، یعنی به راستی این دوران رو بررسی کنیم. این است که یه تفاوتی امیدوارم در این برنامه با دیگر برنامه‌ها باشد و من از همیهنان از پیش هم پوزش میخواهم اگر به دلیل بسته بودن تلویزیون در سال نو مثلا یک هفته گسست در این برنامه به وجود بیاید، ما این برنامه رو با کمک هم من و شما آقای مهری تا هفته هایی که لازم باشد به این برنامه بپردازیم و بخش های گوناگون اون رو بررسی کنیم و به پرسش های همیهنان که من تردید ندارم که در میانه این برنامه ها به ما خواهد رسید پاسخ بدهیم ادامه خواهیم داد و به چیز دیگری نخواهیم پرداختیم. تعهدی است که فکر کنم من و شما با هم باید به همیهنان بدهیم بینندگان. ما اساساً میپردازیم به فراز و فرود رضا شاه و ارزیابی دوران پادشاهی او و چه موضوعاتی رو در این چارچوب مطرح میکنید؟ دست کم این چند بخش رو بهش خواهم پرداخت. نخست این که چه زمینه‌هایی برای رویاوری جامعه به سوی پادشاهی یا اصلا توانا شدن رضا شاه، قدرتمند شدن نخست رضا خان و سپس رضا شاه در کشور وجود می داشت. چرا بسیاری از کسانی که جانبازی کرده بودند، کوشش های بسیار جانبازانه در راه مشروطه و دموکراسی و مجلس و چیزهایی از این دست کرده بودند، پذیرفتند که یک فرد رو در کنار او گرد آیند و او رو به فراز قدرت برسانند، یعنی در واقع در برابر تمام درخواست هایی که مشروطه بود، که مشروطه میخواست یک نفر همه کاره کشور نباشد بلکه مجلس نگین مشروطه بود و برای بود کشور رو اداره کنه، ولی بیشتر روشنفکران و رهبران سیاسی و امیران نظامی اون زمان گرد آمدند و رضا شاه رو به فرمان روایی رساندند و از او در آغاز پشتیبانی بسیار بسیار آشکاری کردند. نکته دیگری که باید به اون پاسخ داد یک پرسش بزرگ تاریخی است که در میان ایرانیان همواره وجود می داشته و خیلی ها به این پرسش پاسخهای یک سویه دادند و اون این است که آیا رضا شاه آدم انگلیسی ها بود؟ در این جای گفتگو نیست، هیچ کس پرسشی در این ندارد که در کودتای 1299 جنرال آیرونساید و نیروی نظامی بریتانیا نقش کلیدی داشت و هیچ کس تردیدی در این ندارد که سید ضیاءالدین طباطبایی آدم دستچین بریتانیا بود یا ماژور کیهان یا سیاه و کسانی که بر روی در کودتای 1299 جایگاه کلیدی داشتند. پرسش این است که آیا به راستی رضا شاه آدم انگلیسی ها بود؟ من پاسخم به این پرسش منفی است. فکر می کنم یک ارزیابی یک سویه از تاریخ شده و به این می خواهم پاسخ بدم. نه اینکه انگلیسی ها در سیاست ایران بریتانیا نقش نداشت، ولی به هر روی می خواهم اندکی واقع بینی رو وارد گفتگو در مورد دوران رضا شاه بکنم. سومین پرسش یا سومین موضوعی که گمان میکنم به ویژه امروز در ایران دغدغه بسیاری از هممیهنان میباشد این است که چه جایگاهی دوران رضا شاه در فرودست کردن جایگاه روحانیان در اداره جامعه داشت، تا چه اندازه کارهای رضا شاه آگاهانه نه تنها شخص رضا شاه بلکه دولت رضا شاه، دولتی که بر روی رضا شاه در کانون اون بود و بسیاری پیرامون اون نشسته بودند و کشور رو اداره می کردن، در ناتوان کردن ساختار روحانیت شیعه داشت. بسیار موضوع برجسته و مهمی است، به ویژه اینکه ما با اندکی ناتوان شدن و کمرنگ شدن این کوشش در دوران جانشین رضا شاه محمد رضا شاه روبرو هستیم و سرانجام هم با پیدایش جمهوری اسلامی. نکته دیگر در واقع برمی گردد به
ارزیابی از رفرم‌های دوران رضاشاه، از کارهای اقتصادی که در اون دوران صورت گرفت، تا چه اندازه این کارها در راستای آرمان‌های دوران مشروطه بود، تا چه اندازه این کارها سود برای گروه محدودی داشت و سود چندانی برای جامعه به بار نیاورد. یکی از این نمونه‌های این گفتگوی بسیار بحث برانگیز و پر از پرسش مسئله راه‌آهن در ایران است که خب می‌دانید که ارزیابی زنده‌یاد مصدق در این بود که این راه‌آهن باید شرقی غربی می‌بود و در همون امتداد جاده ابریشم ایران رو از راه ترکیه به اروپا وصل می‌کرد. برخی بر این باور هستند که کار رضا شاه درست بوده، یعنی برنامه ریزی دوران رضا شاه برای ساختن راهن شمالی جنوبی و رساندن کالا به دریای آزاد درست بوده. اینها بحث‌های بسیار با ارزشی است که باید بدون هواداری از یکی از این دو سوی به اون پرداخت. مسئله کشف حجاب، آیا کشف حجاب نقطه آغازین دستیابی زنان به حقوق در ایران بود و یا یک گامی در این راستا بود؟ تا چه اندازه کشف حجاب درست بود؟ تا چه اندازه جنبه های آمرانه کشف حجاب زیان به مسئله کشف حجاب زد؟ اینا همه پرسش های بسیار مهمی. ساختار آموزشی در ایران اگرچه پیش از دوران رضاشاه آغاز شده بود، ساختار آموزشی مدرن ایران اصلا پیش از مشروطه آغاز شده بود به کوشش میرزا حسن رشدیه که از تبریز برخواسته بود و رفته بود و درس خوانده بود و ساختار آموزشی نو رو به ایران ارمغان آورد. ولی در واقع باید گفت در دوران رضاشاه است که آموزش سازمان یافته در ایران گسترش پیدا کرد و سرانجام دانشگاه در ایران به وجود آمد. تا چه اندازه ما این دوران رو به عنوان سنگ بنای آموزش نو در ایران می توانیم بررسی کنیم؟ و بسیاری نکاتی از این دست، ولی کلید ماجرا در این است، در این پرسش است که آیا می توانیم رضا شاه رو بدون اینکه او رو کبیر یا قلدر بخوانیم، که خب اونهایی که مخالف هستند میگویند رضا خان قلدر، اونهایی که هوادار هستند و سخت هوادار هستند میگویند رضا شاه کبیر، بدون بهره گیری از این پسوندها، آیا ما می توانیم یک ارزیابی واقع بینانه از این دوران رضا شاه داشته باشیم و ببینیم که تا چند اندازه جریان‌های خودکامه و مطلقه آیا جز این میتوانست در جامعه راه دیگری داشته باشد؟ آیا راهکارهای دیگری در برابر جامعه وجود می‌داشت؟ مسئله فسادی که در اون دوران وجود داشت، علاقه‌ای که رضا شاه داشت به گرفتن زمین‌ها و روستاها، تا چه اندازه در ناتوان کردن دولت رضا شاه دست داشت؟ خانه نشین کردن، زندان بردن و فراری کردن، حتی کشتن گروه‌های زیادی، کسان زیادی از میان هواداران نزدیک رضا شاه، تا چه اندازه حکومت رضا شاه رو در آستانه شهریور 20 ناتوان کرد؟ روی هم رفته کارنامه‌ای که از رضا شاه داریم تا چه اندازه مثبت و تا چه اندازه منفی است؟ من کوشش خواهم کرد که در این سری برنامه‌ها با واقع‌بینی و بدون هیچ گونه جانبداری یک سویه اینها رو بررسی کنم و دیدگاه‌های مختلف رو در کنار هم قرار بدم. طبیعی است که همه ما با یک داوری وارد سپهر گفتگو و اندیشه می‌شویم، ولی بر روی باید کوشش کنیم که تا اونجایی که ممکن است جنبه‌های واقع بینانه نسبت به تاریخ رو هم بررسی کنیم و ارزیابی کنیم که چه جنبه‌های مثبتی از دوران رضا شاه وجود می‌داشته، چه جنبه‌های منفی وجود می‌داشته و اینها رو در برابر نسل جوان قرار بدهیم. چون موضوع ما مرگ بر یا زنده باد نیست، موضوع ما بررسی تاریخ است و زنده کردن ارزش‌هایی از تاریخ است که به درد امروز ما می‌خورد. آقای امینی، اگه موافق باشید یه مختصری درباره خانواده رضا شاه از یک زندگی نامه که درباره او نوشته شده بخونم، ببینیم رضا شاه که بود و دوران کودکیش چگونه گذشت و نوجوانیش. اصلا بدون بررسی شخصیت رضا شاه و اون که این کی بوده و چگونه آدمی، بدون هیچ گونه آموزش جدی
حتی دوستانی توانسته به چنین جایگاهی در جامعه برسه، ما به جایی نخواهیم رسید. من به یاد دارم با یکی از دوستان چپ که خیلی سخت دشمنی با رضا شاه داشت و داره، یک بار در اروپا گفتگو می‌کردم و میگفت این مردک دهاتی. گفتم شما که به عنوان یک انسان چپ باید خوشحال باشید که به قول شما یک دهاتی درس نخونده به قدرت رسیده، چون طرفدار حقوق زحمتکشان هستین و طبقه کارگر. به راستی چگونه شده که در پیامد 900 سال حکومت‌های عشیره‌ای و ایلیاتی در ایران، آدمی که هیچ پیشینه اداره کشور، اداره حتی یک بخش کوچکی از کشور را هم نداشته و از یک خانواده اشرافی برنخواسته و سواد رسمی هم نداشته، درس نخونده بوده، توانسته به پادشاهی در ایران برسد؟ می توان همه کاسه کوزه رو سر انگلیسی ها خالی کرد، گفت انگلیسی ها او رو آوردن سر کار. من با این ارزیابی ها هیچ گونه نزدیکی و پیوندی ندارم و فکر می کنم باید اینها رو راستگویانه و چقدر با انصاف، با انصاف واقعا باید بررسی کرد. و این است که شما باید حتما این زندگی ایشون رو برای بینندگان بیان کنید تا ما در این پرتو زندگی این آدم بتوانیم رفتار او رو هم نیک و بد بشناسید. امیدوارم وقت گفتگوی شما رو نگیرم. نه حتما، شما اصلا بخشی از این گفتگو هستید جناب. رضا شاه در همین کتاب نوشته، رضا شاه فرزند عباس علی خان از طایفه پهلوانهای الاشت از توابع سوادکوه مازندران بود و از مادری به نام نوشافرین از مهاجران قفقازی. این مؤسس سلسله پهلوی یکی از سلاطین ایران زمین است. بخشید، این چون فرمودید که مهاجران قفقازی، برای همیهنان باید روشن باشه که اینها ایرانیانی بودند که در قفقاز میزیستند، چون قفقاز بخشی از ایران بود و پس از اینکه پیمان ترکمانچای میان دولت قاجار و روسیه بسته شد، مرزها رو برای مدت کوتاهی باز گذاشتن که شهروندان روس برگردن به اون طرف و ایرانیانی که میخواهند بیاین بازگردن به ایران، به ایران بیان. و بسیاری از اینها از اون سوی به ایران آمدن، از جمله مادر محمد رضا شاه از کسانی بود که در قفقاز زاده شده بود و بعد هم ملکه ایران شد و مادر محمد رضا شاه شد. اینکه این مهاجران قفقازی یعنی ایرانیان باشنده در قفقاز که به ایران بازگشته بودند. پوزش میخوام از اینکه خواهش میکنم. این مؤسس سلسله پهلوی یکی از سلاطین ایران زمین است که از سرپرستی پدر و مادر بی بهره بود و کودکی و نوجوانی را در بی بضاعتی گذرانید و از کوچه های خاکی سنگلج به جرگه تاریخ سازان ایران پیوست. سرباز ساده‌ای که در زمانی کمتر از 25 سال بر تخت سلطنت دست یافت. عباس علی خان داداش بیگ، پدر رضا شاه، در سال 1230 هجری قمری، یعنی 1193 خورشیدی، در آلاشت متولد شد و پس از گذراندن دوران جوانی به تهران رفت و مانند اجداد خود در فوج سوادکوه به حرفه سپاهیگری مشغول شد. پدر رضا شاه، او با درجه نایبی کار سپاهیگری را شروع کرد و با درجه یاوری بازنشسته شد. نایبی سرگرده و یاوری سرهنگ. عباس علی خان پدر رضا شاه دو مرتبه ازدواج کرد. مرتبه اولش با یکی از منصوبین خود در آلاشت و بار دوم با نوشافرین مادر رضا شاه در تهران. او از ازدواج اول خود 3 فرزند داشت. تولد رضا شاه همان گونه که گفتیم بعد از ازدواج دوم عباس علی خان با دختر 16 ساله مهاجر قفقازی به نام نوشافرین در تهران این ازدواج انجام شد و هر دو پس از آن راهی آلاشت شدند.
بعد از اینکه عباس علی خان مجدداً بیمار شد، برای مداوا بازگشتن به تهران و در تهران عباس علی خان درگذشت. به علت اینکه همسر اول و خانواده و عموماً مردم آلاشت با ازدواج غیر خودی مخالف بودند، با نوشافرین و فرزندش رضا سر ناسازگاری گذاشتند. در نتیجه او مجبور شد با نوزاد و برادرش حسین به تهران مهاجرت کند. ابتدا در خانه برادر بزرگش حکیم علی خان و بعد از اینکه حکیم علی خان برای ادامه تحصیل به آلمان رفت و اینکه برادر دیگرش ابوالقاسم بیک با اینکه مضایقه نداشت ولی به علت فقر مالی نمیتوانست از او نگهداری کند، نوشافرین ناگزیر شد تن به ازدواج مجدد دهد تا اندازه ای از تنگنای زندگی خلاص شد. بر صورت دوران آسودگی خیال نوشافرین زیاد طول نکشید، بیمار شد و از دنیا رفت. رضا شاه در این موقع 7 سال بیشتر نداشت و برای همین در زمان سلطنت بارها گفته بود در کودکی هرگز محبت پدر و مادر را ندیدم. بعد مرگ مادر دارایی او ابوالقاسم بیک سرپرستی دایی او ابوالقاسم بیک سرپرستی رضا شاه را بر عهده گرفت. ابوالقاسم بیک مرد نسبتاً فقیری بود که با درجه معین نایبی در قزاقخانه خدمت میکرد. فرزندی نداشت و برای همین رضا را مانند فرزند دوست میداشت. اما چون فقیر بود نمیتوانست او را به مدرسه بفرستد. برای همین در کوچه ها با بچه های همسن و سال خود به بازی مشغول میشد. ابوالقاسم بیک رضا را در قزاقخانه به کار گماشت، برایش زنگ گرفت تا افسر شد. پس از اون رو شما لطفاً بفرمایید بعد از افسری چیکار کرد. ببینید این همین بخش زندگی رضا خان، من این رو بگم که من دورانی که ایشان به شاهی نرسیده از او به عنوان رضا خان یاد میکنم و سپس رضا شاه انگامی که به شاهی رسید، چون یک بار در این برنامه وقتی هنگامی که واژه رضاخان رو به کار بردم ایمیل های فراوانی به این تلویزیون رسیده که آقای امینی توهین کرده به رضاشاه و گفته رضاخان، ایشان رضاخان بوده و سپس رضاشاه شده. این است که من این دو دوره رو از هم جدا میکنم. رضاخان یا رضا پهلوی آینده از یک پیشینه بسیار توهیدست و بیدانشی، بیاموزشی برخواسته و شاید یکی از زمینه‌های درگیری‌هایی که میان او یا واکنش‌هایی که در برابر او وجود می‌داشته در میان نخبگان جامعه در اون هنگام از همین رو بوده، چون بیشتر نخبگان جامعه در هنگامی که رضا شاه گام به گام فراز به سوی قدرت می‌نهد، به سوی فرمان روایی می‌نهد، بیشتر گردانندگان جامعه از پیرامونیان دوران قاجار بودند، میرزایان و شاهزادگان و درسخواندگان و نخبگانی بودند که از دل قاجار بیرون آمده بودند و اینها نمیتوانستند بپذیرند که یک مرد بیدانش سپاهی توهیدستی از آلاشت بدون اینکه روشن باشد پدر و مادر او کیست و از کدام خانواده آمده و چه پیشینی دارد به چنین توانایی برسد. و این است که بخشی از این واکنش چنین است. شاید هم از سوی دیگر همین توهیدست بودن او، همین رنجی که از دست دادن پدر و مادر دیده بوده، در رفتار آینده او بی تأثیر نبوده باشد، در کوشش او برای گرفتن زمین، برای افسودن دارایی، در نوع رفتاری که با پیرامونیان می داشته. اینها رو باید کسانی که با کار روانشناسی تاریخی آشنا هستند مورد بررسی قرار بدهند. ولی این نخستین بار نیست در تاریخ ایران که فردی از یک پیشینه توهیدست به شاهی رسیده. یعقوب نمونه این رو، بله یعقوب رو که داریم هیچ، ولی در دوره نزدیکتر نادرشاه رو داریم.
اگرچه نادرشاه به نام افشار، چون از خاندان افشار است نام آور شده، ولی از یک خاندان تهیدست فرزند پوستیندوزی بوده در درگز، اگرچه از افشاران بوده ولی از افشاران تهیدست بوده. نادر هم در آغاز زندگی حتی کار راهزنی میکرده، بزن بهادر بوده و از این راه نام آور شده و سپس سپاهی شده و سردار شده و سرانجام هم سپهسالار شده و سپس یکی از شایسته ترین شاهان ایران در دوران تاریخ، شاید پس از شاه عباس یکی از تواناترین شاهان ایران بوده نادرشاه. این است که ما برای دومین بار در دست کم تاریخ 500 ساله گذشته ایران، نخستین رو اشاره کردید یعقوب، ولی در دوره شاید 400 ساله گذشته ایران، شاید هم 300 سال درست‌تر باشه، با دو شخصیت روبرو هستیم که یکی نادرشاه است که او در جمع کردن ایران و حفظ ایران نقش بسیار بزرگی داشته و سپس رضاشاه که همین نقش رو در دوران مدرن ایفا کرده، یعنی در واقع ایران رو جمع کرده، توانسته امنیت رو به وجود بیاورد و هر دوی اینها در پایان کار نام‌آور شدن به اینکه مالندوز بودند و خودکامه، ولی به هر روی خدمت اونها رو به جامعه نمیتوان نادیده گرفت. نادرشاه یکی از برجسته ترین پادشاهان ایران و از ایران دوستان برجسته تاریخ می باشد. به نظر من رضا شاه هم در مهر او به ایران جای گفتگو نیست، بحث رفتار او جای بررسی خیلی پیچیده تری داره که در این چند هفته آینده به اون خواهیم پرداخت. آقای امینی، پیش از اینکه رضا شاه پدیدار بشه در تاریخ ایران، بسیاری از بزرگان ایران توی اون هرج و مرج 15 سال 10 سال بعد از مشروطیت خواستار این بودند که یک دیکتاتور مصلح یا صالح بر سر کار بیاد. حتی ملک شعرهای بهار توی مجله بهار نوشته بوده و خیلی ها از جمله تقی‌زاده. شما بهتر میدونید اینا رو. حالا پدر زنده یاد افشار، بله، زنده یاد افشار که به راستی یکی از بزرگان فرهنگ ایران هست، پدر ایشان محمود افشار در دو روزنامه برجسته اون زمان که در بیرون از ایران در دوران پس از مشروطه منتشر می‌شدند کار میکرد، یعنی در دو روزنامه که در هر دو در آلمان منتشر میشد، ایران شهر و کاوه، بله، هر دوی اونها پایگاه روشنفکران ایران بودند و در هر دوی اینها تقی‌زاده، کاظم‌زاده ایران شهر و کسانی مانند افشار یزدی، تقی‌زاده، بله، تقی‌زاده رو گفتین، بله بله، تقی‌زاده، همه اینها سخن از این میگفتن که ما شاید به یک حکومت خودکامه نیاز داریم، به یک دیکتاتور نیاز داریم. البته شاید هم مراد اونها یک دولت مطلقه بوده، یعنی پدیده دولت یک پدیده تازه در تاریخ ایران اون زمان نبوده. ما همواره در تاریخ ایران دولت داشتیم، ولی هنگامی که شما میرسید به پایان دوره قاجار پیش از انقلاب مشروطه، میبینید که قدرت پادشاه قاجار در تهران و پیرامون تهران هست و در بیرون از پایتخت باید با حاکمان محلی کنار بیاد. ما دارای یک دولت متمرکز محلی دیگه نیست، مرکزی دیگه نیستیم، در حالی که تاریخ ایران تاریخ دولت‌های متمرکز و توانا بوده و اصلا بزرگترین دوران شکوفایی و رشد ایران در همه درازای تاریخ دورانهایی بوده که دولت مرکزی بسیار توانا بوده. ایران یک امپراتوری به شمار می‌آمده، کهن‌ترین دولت ماندگار تاریخ هستیم ما، 3000 سال پیشینه دیوان سالاری داریم و گسست هایی در این دوران وجود می داشته، ولی همان گونه که هگل منگامی که به تاریخ نگاه می کنه می گوید که تاریخ از ایران شروع می شود، از ایران آغاز می شه، چون دولت از ایران آغاز شده، و اشاره می کنه که ایران نخستین دولت تاریخ در دنیاست. براستی ما یک دولت متمرکز. چینی ها چی آقای امیری؟ بله؟ چینی ها خیلی پس از ما بودن و جنبه ادامه دار اونها مانند ما نبوده. ما تأثیری که داشتیم، البته بحث خیلی مفصلی است که در این باره بکنیم، تأثیری که در جهان داشتیم
در اون دوران بیش از چینی هاست. اونها اندکی در حاشیه بخش دیگری از جهان بودند و یونانی ها این نظام متمرکز ایران رو خوب شناخته بودند. به نظام شطرپاونی یا اخشترپاونی واژه ساتراپ رو نهادند، یعنی نظامی که در کانونش پادشاه نشسته بود و در پیرامون شاهان مرزبان کشور بودند و به این نظام ساتراپی میگفتند. وقتی به دوران قاجار میرسیم، چیزی از این نظام ساتراپی یا آنچه که در دوران صفوی هم وجود داشته دیگه باقی نمانده بوده. دوره بسیار ناتوان فرمان روایی در ایران بوده و شاه قاجار به راستی باید گفت شاه پایتخت و تبریز و حومه آنها بوده و بخشای دیگر ایران رو حاکمان محلی با دادن پولهایی به پادشاه اداره می کردند و مشروطه بنا بود به اینها پایان بده و دولت متمرکز اداری تازه‌ای رو در ایران ایجاد بکنه و به راستی هم چنین کرد. مجلس ایجاد شد، در مجلس اول و دوم قوانین بسیار بسیار ارزنده‌ای از مجلس گذشت. مجلس با وجود اینکه محمد علی شاه مجلس رو به توپ بست، از دل خاکستر سمندر مجلس دوباره سر بلند کرد، زنده شد و باز مجلس مورد هجوم دولت‌های خارجی قرار گرفت، روسیه، و سپس با آمدن روس‌ها و عثمانی‌ها و اشغال ایران در دوران جنگ جهانی اول مشروطه به پایان رسید، عملاً به پایان رسید. واقعیت این است که ما یک چالش زودگذر با آزادی و مشروطه با قانون در ایران داشتیم، به بار ننشست. گرفتاری‌های در اون ایجاد شد که اگرچه پیامدهای نیکی در تاریخ ایران به جای نهاد و حتی در دوران رضا شاه هم ما پیامدهای اون رو در ساختارهای حقوقی، ساختارهای اقتصادی، نظام اداری و بسیاری چیزهای دیگر می‌بینیم و بسیاری از کارهایی که در دوران رضا شاه انجام شده مسببات مجلس اول و دوم میباشد و سوم، ولی روی هم رفته باید گفت که ما آزمون زودگذر و ناتوانی با دموکراسی و مشروطه و قانون خواه داشتیم. شاید همیهنان ندانند، به ویژه نسل جوان، از مرداد 1285 خورشیدی تا کودتای 1299 که آغاز فراز رضا شاه به پادشاهی است، این دوره 14 ساله، در این دوره 14 ساله ما تنها 45 ماه مجلس داشتیم. بر 14 سال ما 45 ماه مجلس داشتیم و مجلس در بیشتر این دوران تعطیل بوده. من اجازه بدید که چند آمار دیگه خدمت شما بگم. 51 بار کابینه در ایران در این دوران تغییر پیدا کرده و 28 بار آدم‌های وزیر شدند. عمر متوسط کابینه های مشروطه تا هنگام کودتای 1299 در حدود 6 ماه بوده. این است که روی هم رفته ما با یک آزمون بسیار بسیار ناتوان مشروطه در ایران روبرو بودیم و کار به جایی رسید در پایان این دوران، در پیامد آمدن روس‌ها و کشتاری که در تبریز انجام دادند، تهدیدی که کردند و به قزوین آمدند و ناصرالملک رو وادار کردند که در مجلس رو کلون بکنه و مجلس مشروطه رو تعطیل بکنه. سپس جنگ میان روسیه و عثمانی در خاک ایران در تبریز که شهر تبریز بارها دست به دست گشت و بخش‌های از ایران به اشغال عثمانی و حتی آلمان‌ها به طور غیر مستقیم در آمد و تقریبا میتوان گفت که ایران کشور مستقلی به شمار نمی آمد. بخش‌های زیادی از ایران در دست سپاهیان بریتانیا، عثمانی و روسیه بود و قحطی بزرگی که به دنبال جنگ جهانی اول به وجود آمد چیزی میان 15 تا 20 درصد جمعیت ایران یا 25 درصد جمعیت ایران بر پایه پاره گزارش های دیگر از میان رفت. مردم کشته شدند در این جریان ها، نه به دلیل جنگ، به دلیل قحطی، به دلیل نبود مواد غذایی، زکام آسیایی، زکام اسپانیولی، بله، همه اینها که گرفتاری های بزرگی که در ایران به وجود آمد، فقدان امنیت که سرانجام گوشه و کنار ایران دستخوش
شورش های محلی بود در آذربایجان پس از پیش از و پس از آمدن عثمانی ها خیابانی و دوستان او در واقع گرداننده آذربایجان بودند و سرانجام هم در آذربایجان یک دولت نیمه مستقل در تبریز اعلام کردند. در گیلان جمهوری انقلابی کوچکخان به وجود آمد و سپس این جمهوری کوچکخان با نیروهای اندکی از سپاهیان بلشویک که در رش پیاده شده بودند هم پیمان شد و جمهوری سوسیالیستی شد و بنا بود که در واقع این دولت اتحاد جماهیر شوروی پس از شکست نیروهای سفید یا مخالفان انقلاب به سوی ایران هم حرکت بکنند. در گوش و کنار ایران شورش بود، در خود آذربایجان، در بخش غربی آذربایجان، ایل شکاک به رهبری اسماعیل آقا سینکو تقریبا اون بخش رو قرخ کرده بود و کشتار میکرد و بخشهایی از کردستان رو هم گرفته بود. در بخش‌ها از کردستان گروه‌های دیگری شورش کرده بودند. خوزستان در دست خزعل بود و البته خوزستان اون زمان هنوز درآمد بزرگ مالی برای ایران به شمار نمی آمد، نفتی نداشت هنوز که چیزی برای ایران باشد، نفت داشت ولی به ایران چیزی نمی رسید. دوست محمد خان بلوچ و دیگر رهبران بلوچ در بلوچستان در واقع سر برافراشته بودند و شورش در مقابل دولت کرده بودند. و در گوش و کنار ایران در جنوب هم گر خوزستان، در فارس هم که عشایر و در کنار اونها لشکر جنوب، لشکر پلیس خراسان چی؟ خراسان هم که خب پسیان البته انسان بسیار میهن پرستی بود و سر شورش در مقابل دولت در دوران قوام برداشت و البته بر میگردد به دوران پس از کودتای 1299. ولی روی هم رفته کشور دوچار بیامنی شده بود و تقریبا شیرازه کشور از هم پاشیده بود و مشروطه هم که اشاره کردم چیزی از اون باقی نمانده بود. این است که بسیاری از مشروطه خواهان به این اندیشه افتاده بودند که ما به یک دولت نیرومند مرکزی نیازمندیم. فراموش نکنید که این دو نشریه برجسته روشنفکران ایرانی، کاوه و ایرانشهر، در آلمانی منتشر میشد که به شکرانه توانایی بیسمارک از واحدهای محلی یک دولت بوندستا، یک دولت فدرال بسیار توانا ساخته بود که تقریبا میتوان گفت که نیرومندترین کشور اروپا شده بود و اونها در سایه این قدرت بیسمارک، البته بیسمارک سالها بود که درگذشته بود ولی در سایه توانا شدن آلمان در جستجوی بیسمارکی برای ایران بودند. و این تنها به ایران مربوط نمی شود، این اندیشه در ژاپن، در مصر، در دیگر کشورها هم سر بلند کرده بود و همه در آرزو یک پادشاه یا یک رهبر یا یک رئیس جمهور توانا بودند. جالب اینجاست که خود تقی‌زاده هم اشاره می‌کند، می‌گوید که ما مش انقلاب کردیم برای اینکه پادشاه رو ناتوان کنیم و بعد خورده می‌گرفتیم به اینکه چرا احمد شاه آنقدر ناتوان است که در بیم و هراس آمدن بلشویک‌ها یا تصوری که وجود می‌داشت که احمد شاه فکر می‌کرد بلشویک‌ها به زودی به ایران خواهند رسید و او رو خواهند کشت، در جستجوی فرار به اروپا بود، روز شماری می‌کرد که از ایران خارج بشود. یکی از شخصیت‌هایی که در بستر انقلاب مشروطه پرورش پیدا کرده بود و شاید به درستی بتوان گفت که بزرگترین شاعر ایران در 500 سال گذشته به شمار می‌آید، محمد تقی بهار، ملک الشعرا، در تاریخ احزاب سیاسی که یکی از بهترین نوشتارها در باره اون دوران است، البته کمبودهای زیادی داره ولی اون دیدگاه خودش رو خیلی زیبا در این نوشتار توانسته بیان بکنه در این چند جلد، میگوید که خب سخت هوادار مشروطه بوده، میگوید دریافتم که باید حکومت مرکزی را قدرت داد و برای حکومت نقطه اتکا به دست آورد و مملکت را دارای مرکز سقل کرد. حکومت مقتدر مرکزی از هر قیام و جنبشی که در ایالات برای اصلاحات برپا شود صالح‌تر است. این دوران شورش‌ها در ایالات خیابانی و پسیان و جنبش جنگل و جنبش‌های دیگر صالح‌تر است و باید همواره به دولت مرکزی کمک کرد. بسیار نکته درستی هم است، چون دوران شکوفایی اقتصادی در تاریخ ایران دوران
قدرت دولت مرکزی است در تمام درازهای تاریخ و امروز هم با همه نقدی که به درستی به حکومت جمهوری اسلامی هست، من گمان نمی کنم که اونهایی که شیفته سربلندی آینده ایران هستند یک دولت ناتوان در ایران خواهند خواست. دولت توانا باید در ایران وجود داشته باشد تا این دولت توانا از منافع ملی ایران و از حقوق مردم پشتیبانی بکند. آقای امینی 3 دقیقه وقت داریم. بله. ما تقریبا باب بحث رو باز کردیم. بله، میگوید در ایالات برای اصلاحات برپا شود صالح‌تر است و باید همواره به دولت مرکزی کمک کرد و هوچیگری و ضعیف ساختن دولت و فحاشی جراید به یکدیگر و به دولت و تحریک مردم ایالات به طغیان و سرکشی برای آتیه مشروطه، آزادی و حتی استقلال کشور زهری کشنده است. همون میگوید که این فکر کودتا در ایران فکر ساخت و پرداخته انگلیسی ها نیست و درست هم هست این داوری. میگوید که فکر تغییر وضع در هر سری دو میزده است و از شاه تا شهزاده و از عالم تا عامی همه دریافته بودند که با این وضع شرب الیهود و اصول ریاکار و پوشانیدن لباس ملی بر اغراض فرومایه شخصی نمیتوان کار کرد و همه در صدد بودند که از طریق کودتا و جمع قوای متشتت و تمرکز آنها میتوان به سرمنزل مقصود رسید. در این دوران ما اسناد زیادی امروز در دست داریم، گزارش هایی که از سفارت بریتانیا به وزارت امور خارجه میرسیده درباره دوران احمدشاه، از درگیری هایی که در درون دولت بریتانیا در مورد آینده ایران وجود می داشته، همه اینها گواه بر این است که پروژه کودتای 1299 دستپخت یکی از جناحای دولت بریتانیا است. یعنی در درگیری هایی که در دولت بریتانیا وجود می داشته، هفته آینده همه این بخش و همه این برنامه رو به اون خواهم پرداخت، در درگیری هایی که وجود می داشته جناح کرزن و یاران او اساسا هوادار تحت الحمایه ساختن ایران برای جلوگیری از گسترش نفوذ شوروی بودند و پیمان 1919 رو برای همین پرداخته بودند. مخالفان اونها که سرشناسترین اونها آقای چرچیل بوده وزیر جنگ، اینها هوادار یک اقدام نظامی در ایران بودند و مخالف پیمان 1919. و در برنامه هفته آینده من به درازا به این خواهم پرداخت چه زمینه‌هایی برای کودتا وجود داشت و چگونه در راستای این کودتا زمینه فراز رضا شاه به پادشاهی فراهم شد و چگونه در این فراز رضا شاه به پادشاهی یکی از نخستین قربانیان فراز رضا شاه به پادشاهی توانایی‌های ساختار روحانیت شیعه در ایران بود که رفته رفته اون نیروی تاریخی خودش رو برای دخالت در سیاست و در امور اداری ایران از دست داد و اگرچه همچنان به عنوان یک نیروی مهم برحال روحانی در جامعه باقی ماند، ولی نیروی نفوذ خودش رو در جامعه از دست داد. گمان میکنم به پایان برنامه رسیده باشیم. 20 ثانیه مونده. من هنوز سؤال اولیمو مطرح نکردم. آقای امینی عزیز خیلی ممنون. شما گفتم این برنامه بسیار بسیار دراز و پرباری به داوری من خواهد بود. ما زمینه‌های گوناگون رو با هم گفتگو خواهیم کرد. خیلی ممنون آقای امینی، موفق باشید.